سلام، من میخوام براتون امروز توضیح بدم که چطوری میتونید سنتورتون رو با استفاده از یک تیونر کروماتیک کوک بکنید. منظور از تیونر کروماتیک یه تیونری که 12 تا صدا رو میتونه تشخیص بده. اول با یه اصل کلی شروع میکنم. شما برای کوک کردن سنتور احتیاج به کلید مخصوص کوک کردن دارید که این کلید وارد گوشی های سنتور میشه و با چرخوندنش به این سمت یا به این سمت میتونید کوک بکنید. نکته مهم اینه که موقعی که میخواید صدای یه نوتو بالاتر ببرین، خب طبعا باید به این سمت بچرخونینش، یعنی در جهت خلاف عقربای ساعت، بستگی داره که از کدوم طرف نگاه میکنید. و برای باز کردن یا پایین آوردن صدا باید به این سمت بچرخونید. نکته اول اینه که موقعی که میخواید یه نوتی رو بالاتر ببرین، باید سعی بکنید که قبلش یه کمی باز بکنید بعد ببرین بالا، برای اینکه اگر بخواین شروع بکنید بالا بردنش بدون اینکه قبلش خورده شده باشه، ممکنه فشار بیشتری وارد بکنه و سیم پاره بشه. از نظر خود کوک کردن، این تیونرهای کروماتیک خیلی کار کردن باهاشون راحته. معمولا یه دکمه خاموش و روشن داره و بعد نشون میده که شما اون نوتی رو که دارین اجرا میکنین چه نوتی هست. به عنوان مثال من الان براتون یه نوت دو رو اجرا میکنم و روی این میتونیم تشخیص بدیم که این آیا بالاتر یا پایین تره. میبینیم موقع که من نوت دو رو میزنم، اینجا مینویسه سی در این قسمت، این قسمت مینویسه سی و اینکه چرا قرمزش روشن میشه و عقربه یه مقداری به این سمت متمایل میشه، یعنی اینکه تشخیص داده که این نوت دوه، ولی نوت دوش یه مقداری نسبت به اون چیزی که باید باشه بالاتره. به همین خاطر باید یه کمی سیمو شلتر بکنیم، کوکو بیاریم پایین تر تا اینکه این عقرب دقیقا وسط قرار بگیره و چراغ سبزش روشن بشه. نکته دیگه که هست اینه که اینجا در این گوشه بالا سمت چپ، حالا بسته به نوع تیونر داره، می نویسه که این بر اساس چه نوتی تنظیم میشه. اینجا الان نوشته 440. وقتی که می نویسه 440، یعنی نوت مبنای ما لای 440 هرتزه. معمولا برای کوک سنتور از همین استفاده میکنن. این به این معنی نیستش که فقط این نوت رو داره تولید میکنه یا فقط نوت لای 440 هرتز رو میتونه تشخیص بده. این به این معنی که اگر لایمون 440 هرتز باشه، بقیه نوت ها رو بر اساس اون تشخیص میده. اگر یه خورده ببریم بالاتر، همه این نوت ها رو به همون نسبت بالاتر میبره. و این اون قسمتیه که با کالیبره کردن شما میتونید مشخص بکنید. پس ما وقتی میخواییم نوت های عادی رو، مثلا سول، دو، فا، نوت هایی که علامت تغییر دهنده ای ندارن کوک بکنیم، روی همین لای 440 هرتز میذاریم. و این دو طرف عقربه نوشته سنت، یعنی تا 50 سنت بالاتر و پایین تر رو میتونه رنجش رو به ما نشون بده. خب الان برای کوک کردنش من بهتون یه نمونه رو نشون میدم که چطوری اینو میتونید کوک بکنید. خب شما این تیونر رو میذارید کنار سنتور، خیلی مهم نیست کجای سنتور باشه یا به چه صورتی باشه، به همین صورت. بعد الان مثلا میخواییم نوت دو رو کوک بکنیم، سیم اول نوت دو رو میزنیم. من الان روی این صفحه این میبینم که یه خورده بالاتره، یه کمی شلش میکنم. خب ملاحظه بکنیم الان موقعی که نوت دو رو من میزنم، سی و یه خورده بالاتر نشون داده میشه. خب حالا میام یه خورده میارمش پایین تر. خب الان ببینی اینو موقعی که سبز روشن میشه، یک کمی ممکنه چراغ نارنجی یا قرمز اون دو طرف روشن بشه، ولی این اشکالی نداره، برای اینکه B
بیشتر مدت زمان و اون چراغ سبز وسط روشن میشه. یعنی الان نوت دو کوک هست، وقتی اولی کوک باشه میتونی دومی رو از روی اون کوک بکنی. سومی موقعی که کلش کوک میشه و به این نگاه میکنی میبینی که چراغ سبز روشن میشه و همین راحتی. حالا نکته آخر در مورد کوک کردن نوت‌های کرون هستش. در این مورد من یه توضیح رو باید خدمتتون بدم و این پیشنهادی بود که از طرف یکی از دوستان و شاگرد عزیزم آقای مهندس احمدیان دادن که خیلی راحت تر میکنه کار کوک کردن سنتور رو. و به این صورت هست که هر موقع شما میخواین نوت‌های کرون رو کوک بکنی با استفاده از این کالیبراسیونی که داره 440 رو بیاریم پایین تا 427. خب الان نوت مبنای من شد لایه 427 هرتز. خب من با این موقعی که اینجوری کالیبراسیون انجام دادم دیگه نوت‌های اصلی رو نباید کوک بکنم، فقط نوت‌هایی که کرون هستن مثل می کرون، لا کرون یا ری کرون. خب با استفاده از همین روش الان من نوت ری کرون این سنتور رو کوک میکنم. ببینیم موقعی که الان رکورن رو میزنم میبینیم بیشتر از حد نشون میده و این چراغ قرمزش روشن میشه. خب بنابراین کاری که باید بکنم مثل همون دفعه قبل، میام این تیونر رو میذارم کنار سنتور. بله نشون میده که بیشتر هست. یه خورده الان اینو باید شل بکنم. چشمم مرتب به این صفحه تیونر هستش که میخوام که عقرب وسط قرار بگیره و چراغ سبزش روشن بشه. خب و اینجوری الان نوتای کرون هم به راحتی کوک میشن. خب پس میبینین که دیگه مثل گذشته نیستش که شما برای کوک کردن سنتور نیاز به تخصص خاصی داشته باشین یا سالها باید سنتور زده باشین یا دستگاه های خیلی گران قیمت داشته باشین. میتونین با استفاده از یه تیونر کروماتیکی که به راحتی در دسترس همگان هستش و میتونین تهیه بکنین سنتورتون رو به هر کوکی که میخواین در بیارین. فقط نکته آخری که بعضی از هنرجوها باش مشکل دارن اسم نوتا هستش که اینم باید آشنایی پیدا بکنین که ما نوتا را بر اساس دوره میفاسولاسی میشناسیم توی موسیقی ایرانی، ولی روی این دستگاه ها A, B, C, D, E, F, G نوشته شده. فقط کافیه که تطابقش رو بدونین که چیه. A همون لا، B میشه C، حرف C میشه نوت دو، D میشه ر، E میشه می و فا میشه F و G هم همون سوله. وقتی اینا رو تطابقش رو بدونین به راحتی میتونین سنتور کوک بکنین.